بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سیدنا و نبینا ابی القاسم المصطفى محمد و علی آله الاطیبین الاطهرین المنتجبین سیما بقیت الله فی الارضین. خیلی جلسه پر نشاط و سرزنده است این جلسه امروز ما به حمدالله. خاصیت جوانی در درجه اول همین سرزندگی و نشاطه و همین انشاءالله مایه پیشرفت و استفاده از فرصت‌ها در کشور خواهد بود. خب البته جوانهای عزیز صحبت کردن، غالباً نگرانی‌ها و دردها رو بیان کردن. خوبه، عیبی نداره. من با بیان نگرانی‌ها و اشکالات و اینها مخالف نیستم، کاملا موافقم گفته بشه، مطرح بشه. منتها خب در تعبیرهای مقداری دقت بشود، چون بی‌دقتی در بیان و در تعبیر و اینها ممکنه هم علاوه حالا بر مؤاخذه خدایی تأثیرات خارجیش هم مطلوب نباشه. با دقت بایستی انتقاد رو هم باید با دقت کرد. خیلی خوبه این روحیه نشاط و طلبگاری. من حالا عرض میکنم این رو، خیلی خوبه. قبل از اینکه وارد صحبت بشم دو سه تا نکته در این مطالبی که دوستان گفتن من البته یادداشت کردم، عمده اون چی که به نظر میرسید یادداشت کردم. دو سه نکته اینجا ذکر شد. یکی اینکه یکی از دوستان سوال کردن از ناطقین محترم که اشکالاتی که امروز ما در جامعه مشاهده میکنیم، همین کمبودها و همین اشکالاتی که شما بعضیشو گفتید، این به ساختار برمیگرده یا کارگزاران؟ ساختار قانون اساسی ساختار خوبی است، این اشکالی نداره. البته ساختارها در طول زمان تکمیل میشن، نواقصشون، خلاهاشون برطرف میشه، این چیز طبیعی است. یه روزی فرض بفرمایید ما مجمع تشخیص نداشتیم، این کمبودی بود، یه خلایی بود. امروز این مجمع رو داریم و از این قبیل پیشرفت‌ها در همه نظام‌های دنیا هم همین جوره. حالا فرض بفرمایید در یه نظام حکومتی ریاستی مثل آمریکا مثلا فرض کنید که حالا 200 خورده سال از تشکیل این نظام حکومتی میگذره. همین چند سال قبل از این من میخوندم، میدیدم یه چیزایی رو دارن تأسیس میکنن، به وجود میارن یا کم میکنند، یعنی نظام رو. بنابراین ساختار ایرادی نداره، ساختار خوبه، البته ممکنه کم و زیادش کرد. اون موضوع به اصطلاح نظام پارلمانی هم که یکی از دوستان گفتن، اینا بحث شده مفصل. اینا رو ما تو اون مجلسی که برای بازنگری قانون اساسی بود مفصل بحث کردیم و به این نتیجه‌ای که امروز هست رسیدیم. نظام پارلمانی مشکلاتش بیشتر از، برای ما لااقل بیشتر از نظام ریاستی است. به هر حال پس من در ساختار مشکلی نمی‌بینم. بله ما کارگزارها اشکال داریم، در این شکی نیست. کارگزارها کوتاهی دارن، سلایق گوناگون دارن،
ناتوانی هایی دارن، کمبودهایی دارن. نتیجه این میشه گاهی اشتباه میکنیم در حرکت. اشتباه ماها هم مثل اشتباه اشخاص عادی نیست. ما وقتی اشتباه میکنیم اشتباهمون شکاف‌های بزرگی در متن جامعه به وجود میاره. یه سوال مطلب دیگه اینکه یکی از دوستان گفتن جلو خصوصی سازی گرفته بشه. خصوصی سازی البته خطاهای بزرگی در زمینه خصوصی سازی انجام گرفته که اشاره هم کردن این برادرمون به این خطاها و تذکرات هم بنده دادم مکرر. بعضی جاها اصلاح شده، بعضی جاها جلوی یک کاری گرفته شده. اشکالاتی در کار خصوصی سازی هست، منتها اصل خصوصی سازی نیاز مبرم اقتصاد ماست، اقتصاد کشور ماست. این جزو همون مواردی است که ساختار رو که اول وجود نداشت این ساختار رو تکمیل میکنه. ما از اصل مربوطه در قانون اساسی استفاده کردیم، اون استفاده رو اعلام کردیم، همه صاحب نظرها از همه جهت تأیید کردن، گفتن چیز خوبیه و واقعا هم چیز خوبی است. جلوش رو نباید گرفت. منتها بله در عمل مثل خیلی از اشکالات دیگه در عمل اشکالاتی وجود داره و خطاهایی انجام گرفته، بی‌توجهی هایی شده، شاید لغزش هایی صورت گرفته. در این زمینه باید جلو لغزش ها رو گرفت. اونی که وظیفه ماست این است که جلو لغزش ها رو بگیریم. یک مطلب دیگه گفتن که به این حقیر نسبت دادن مقابله با جوانهای انقلابی. اینو باور نکنید شما. من با جوانهای انقلابی هیچ وقت مقابله نمی کنم. من جوانهای جریان انقلاب به خصوص جریان جوان انقلابی رو بنده همیشه تایید کردم، بازم تایید میکنم. البته این معناش این نیست که اگر فرض کنید یه تعدادی از جوانهای انقلابی وقتی یه عمل خلافی انجام دادن، یه عمل غلطی انجام دادن، اون رو هم ما تایید کنیم. نه، جوان انقلابی من به خودم نگاه میکنم. بنده هم یه روزی جوان انقلابی بودم تو این کشور، عمری رو گذروندم تو این زمینه. نگاه میکنم به خودم ببینم چقدر در کار من خطا وجود داره. خب جوان انقلابی هم ممکنه یه جا خطا کنه، اون خطا رو من تایید نمی کنم، اما جوان انقلابی رو من حتما تایید میکنم. اگر چنانچه چیزی در این زمینه نقل بشه حتما قبول نکنید و باور نکنید. یکی از دوستان گفتن تصویب برجام رو به رهبری نسبت دادن که مثلا خب بله، اما شما که خب چشم دارید، ماشاءالله هوش دارید، همه چی رو میفهمید. اون نامه‌ای که من نوشتم اون نامه رو نگاه کنید ببینید تصویب چجوریه. شرایطی ذکر شده در این صورت این تصویب میشه. اینه. البته اگر چنانچه این شرایط و این خصوصیات اجرا نشد، اعمال نشد، وظیفه رهبری این نیست که بیاد وسط بگه برجام نباید اجرا بشه. این یه مقوله ایست خودش که آیا وظیفه رهبری در این جور مواقع اجرایی چیه. ما عقیدمون این است که در زمینه‌های اجرایی رهبری نباید وارد میدان بشه و یک کاری رو اجرا کنه، یک کاری رو جلو اجراش رو بگیره، مگر اونجایی که به حرکت کلی انقلاب ارتباط پیدا میکنه اونجا چرا؟ اونجا وارد میشیم. اما در موارد دیگه نه. بنابراین نه، برجام رو به اون صورتی که عمل شد و تحقق شد بنده خیلی اعتقادی نداشتم و بارها هم به خود مسئولین این کار، به آقای رئیس جمهور، به وزیر محترم خارجه، به دیگران همین رو گفتیم و موارد زیادی رو بهشون تذکر داد. بعضی از دوستان انتقادهایی کردند که خب خوبه، انتقادها خیلی بسیاریش هم بجاست، منتها لحن انتقاد رو خیلی تند نکنیم.
یعنی دو چیز رو توجه داشته باشید. یکی این که در انتقادها سعی کنید که نقطه ضعف به طرف مقابلتون ندید. جوری حرف نزنید که بتونن شما رو در مرجع قضایی محکوم کنن. یعنی این رو توجه داشته باشید. من این بارها اینو، یعنی شاید یه بار یا دو بار دیگه در جمع جوانها اینه من تذکر دادم. توجه داشته باشید که جوری حرف نزنید که مورد استفاده طرف مقابل قرار بگیره برای محکوم کردن قضایی شما. این یک. دوم اینکه از افراط و تفریط در بیان بپرهیزید. شما ملاحظه کنید در قرآن وقتی درباره مثلا فرض کنید کفار مخالفین پیغمبر یک مطلبی رو بیان میکنه، بعد میگه ولکن اکثرهم یجهلون. اکثرهم، نمیگه ولکنهم یجهلون، میگه اکثرهم یجهلون. یعنی یه عده هم توشون هستن که محکوم به این حکم نیستن. اینجور نباشه که به طور قاطع یک مجموعه رو شما نفی کنید یا اشکالی برشون وارد کنید، در حالی که ممکنه بعضی از اینها مشمول این اشکال شما نباشن. اینا تذکراتی است که حالا شما بچه‌های منید دیگه، یعنی واقعا مثل فرزندان منید. دلم میخواد که کارتون همین جهتی که دارید حرکت میکنید جهت درستی باشه. اما مطلبی که من یادداشت کردم به شما بگم، نمیدونم حالا چقدر وقت خواهد بود. این دیگه حرف زوره برده. حالا من یه مقداری صحبت کنم. اولا اون چی که یادداشت کردم در اول مطلب به شما بگم، استفاده از فرصت ماه رمضان با در اختیار داشتن امتیاز جوانی است. عزیزان من، ماه رمضان فرصت خیلی خوبی است برای شستشوی دل و جان، برای تقویت رابطه با خدا، و به این تقویت رابطه احتیاج دارید. شما همه اون احتیاج دارید. فرصتی بسیار خوبی است ماه رمضان. انس با قرآن، انس با نماز، انس با دعا، همین روزه‌ای که میگیرید، اینها نعمت‌های خداست برای شما. این میهمانی الهی که در روایات وارد شده، ضیافت الهی، مواد این ضیافت هم ایناست. یعنی روزه یکی از اون مائده های آسمانی است که خدای متعال در این مهمانی، در این ضیافت به شما میده. دعا یکی دیگه از این مائده هاست، نماز همینجور. و این برای شما که جوانید 10 برابر امثال بنده که در سنین پیری و آخر خط هستیم توانایی داره، قدرت تأثیر داره. اینجوریه. این رو قدر بدونید. این فرصتی که فرصت جوانی که در اختیار شماست، این تجدید ناپذیره. از این فرصت استفاده کنید برای اینکه انس با خدا رو، انس با نماز رو، انس با قرآن رو برای خودتون به صورت عادت در بیارید. عادتهای پسندیده و نیکو. اون تا آخر عمر با شما همراه خواهد بود. اگر حالا نکردید در سنین بالا یا ممکن نخواهد شد برای بعضیا مشکل خواهد بود. ممکنه اما مشکل. اما الان اگر چنانچه شما اقدام کردید، نه، این برای شما به صورت یک ملکه نفسانی باقی خواهد موند و ذخیره جوانی شماست. بنابراین این روزها رو، این روزه ها رو، این عبادت ها رو، این نمازها رو، اینها رو مغتنم بشمرید. با خدای متعال ارتباطتون رو تقویت کنید و این رو به بعد از ماه رمضان انشاءالله
استمرار ببخشید. این حالا نصیحت اولیه ما. در این 1-2 سال گذشته تشکل‌های دانشجویی و مجموعه‌های دانشجویی کارهای خوبی انجام دادن. یعنی من طبق گزارش‌هایی که به من میرسه در زمینه مسائل گوناگون، چه مسائل کشوری چه مسائل بین المللی، فرض بفرمایید اونچه که حالا اینجا این برادرمون راجع به خصوصی سازی گفتن، بچه‌های دانشجو در زمینه خصوصی سازی وارد کار شدن. تو همین مسئله نیشکر 7 تپه و ماشین سازی تبریز رفتن، بچه‌ها وارد دانشجوها رفتن و یه مشکلی رو واقعا حل کردن. یعنی حضور اونا، نه پول دارن نه قدرت قانونی دارن، اما در این حال حضورشون میتوانه یک کار بزرگ رو، یه مشکل بزرگ رو حل کنه. مثلا از جمله موارد اینه در حمایت از کارگران، در مطالبات از دستگاه‌ها که این مطالبات اثر هم داشته. یعنی اینی که مجموعه دانشجویی از قوه قضاییه یا قوه مقننه یا مجمع تشخیص یک چیزی رو مطالبه بکنه، این تاثیرگذاره، این اثر داشته و این کاری بوده که شما کردید و بسیار خوبه. این مال همین 1-2 سال اخیر این تحرکات رو انسان در مجموعه‌های دانشجویی مشاهده میکنه. یا در زمینه فعالیت‌های بین المللی، فعالیت‌های منطقه، فعالیت‌های بین المللی در زمینه یمن، در زمینه این مسئله اخیر نیوزیلند، در زمینه نیجریه دانشجوها اعلام حضور کردن، در مسائل متعدد دیگه همینجور. این اعلام حضورها خوبه. این گاهی اوقات یه تجمعی مثلا جلوی سفارتخونه خوبه، البته با متانت، با دقت، با عقلانیت و با نشان دادن اقتدار روحی و معنوی. اینجور نیست که همیشه از دیوار بالا رفتن خوب باشه. یه جاهای خوب البته در قضیه تسخیر لانه جاسوسی کار خوبی بود، اما همیشه اینجور نیست. اما حضور شما، خواسته شما، حرف شما، منطقی شما، نشان دادن اقتدار شما، نشان دادن اجتماع شما، اینا تأثیر گذاره. ممکنه شما تأثیرش رو به چشم فوری نبینید، اما بدانید که اینا اثر گذاشته. خب این بنابراین جزو مواردی است که من تأکید میکنم، تأیید میکنم و مایلم که این استمرار پیدا کنه. البته طبق گزارشی که به من دادن، یک توصیه‌ای که ما همیشه میکردیم، مسئله کتابخوانی، نهضت کتابخوانی، این خیلی در بین مجموعه‌های دانشجویی رواج مطلوب رو نداشت. من به این بازم تأکید میکنم. شما احتیاج دارید بخونید، احتیاج دارید بدونید. حالا من انشالله اگر فرصت شد عرض خواهم کرد. شما نهضت کتابخوانی باید به وجود راه بندازید، واقعا کتاب بخونید، مطالعه کنید. حالا من البته در جلسات قبلی که با دانشجوها داشتم مکرر صحبت کتاب‌های شهید مطهری رو کردم، اما نمیخوام بگم صرفاً اون، نه، شما خودتون، هیئت‌های اندیشه ورزتون، بچه‌های پیشکسوت‌ترتون بشینن فهرست مطالعاتی و برنامه مطالعاتی برای جاهای مختلف، قشرهای مختلف برنامه‌ریزی کنن، طراحی کنن و تعریف کنن و اینا. این خیلی چیز لازمی است. خب من چند مطلب رو در ذهنم بوده که بگم، اینا رو در ذیل عنوان بیانیه گام دوم اینجا من یادداشت کردم که بگم، نه اینکه بخوام راجع به بیانیه صحبت کنم، اما به مناسبت و با بهانه بیانیه، نام بیانیه دوم، من این مطالب مورد نظرم رو میخوام به شما عرض بکنم. خب ببینید، بیانیه گام دوم یک ترسیم کلی از
گذشته و حال و آینده انقلاب بوده. خب 40 سال گذشته دیگه، یه ترسیم کلی است، وارد جزئیات نشدیم. یه تصویرسازی کلی شده از گذشته، هم راجع به مسائل اصلی انقلاب. حالا 4 نقطه اجمالی به اصطلاح اصلی در این بیانیه مورد تأکید بوده. یکی، نقطه اول، عظمت حادثه انقلاب. این رو بهش خیلی ها توجه نمی کنن. خواستیم این بهش توجه بشه، دقت بشه. حادثه انقلاب، هم خود پدید آمدن انقلاب در این نقطه مشخص جغرافیایی، در اون برهه مهم تاریخی، و بعد ماندگاری انقلاب. بنابراین این یه نقطه است که عظمت انقلاب هم از لحاظ وقوع هم از لحاظ ماندگاری. نقطه دوم، عظمت راه طی شده و کارکرد انقلاب تا امروز. نقطه مقابل حرف اون کسانی که اصرار دارن بگن انقلاب نتوانسته کارکردی از خودش نشان بده. بنده تو این بیانیه این رو البته به طور مجمل و کوتاه بیان کردم که نخیر، انقلاب کارکرد کاملا برجسته و ممتاز داشته در طول، هم در زمینه سیاسی، هم در زمینه اجتماعی، هم در زمینه علمی، در زمینه‌های گوناگون، هم در زمینه عدالت، هم در زمینه آزادی، در زمینه همه خواسته‌های مهم بشری و ملی و بین المللی کارکردهای برجسته انقلاب داشت. اینم پس دوم، نقطه دوم، عظمت کارکردهای انقلاب. نقطه سوم که در این بیانیه مورد نظره، عظمت چشماندازی است که باید به او برسیم. چشمانداز، ما میخوایم به کجا میخوایم برسیم؟ میخوایم چه کار کنیم؟ هدف ما کجاست؟ این. و نقطه چهارم، عظمت نقش نیروی جوان متعهد، نه هر جوانی، جوانی که احساس تعهد کنه، احساس مسئولیت کنه. عظمت نقش این قشر، یعنی جوان متعهد، در این مسیری که در پیش رو داریم و در رسیدن به اون چشمانداز مورد نظر. این 4 نقطه‌ای است که ما اینجا خواستیم. البته من عرض کردم اجمال توی یه بیانیه نمیشه خیلی این چیزها رو تفصیل داد. یک کتاب یا 2 تا کتاب باید نوشت. لکن جا برای تفصیل و فکر و مطالعه و تعمیق این حرفا وجود داره. خب ما یه حرکت عمومی نیاز داریم به سمت اون چشمانداز. باید یه حرکت عمومی در کشور راه بیفته. البته وجود داره این حرکت، منتها بایستی انضباط پیدا کنه، سرعت پیدا کنه و محسوس باشه پیشرفتش به سمت اون چشمانداز. این حرکت طبعاً با محوریت جوان متعهد، جوانهای متعهد محور این حرکتن. جوانم که میگم لزوماً مراد من جوان 22 ساله و 25 ساله نیست. البته جوانای 22 ساله و 25 ساله خیلی کار ازشون برمیاد. این خواهر عزیزمون گفت که 20 ساله ها رو مقایسه کرد با 60 ساله ها، که شما هم همه براش کف زدید. واقعا اینجوریه. ما بنده 20 ساله و 25 ساله رو، منتها وقتی من میگم جوان منظورم صرفاً جوان دهه 20 نیست، نه 30 ساله، 35 ساله، 40 ساله، اینا هم جوانن. یعنی اینا هم میتوانن در همین عرصه نقش آفرینی کنن، میتونن کار کنن. اینها هستن که اگر متعهد باشن میتونن در نظام مدیریت کشور یک تحول عظیمی رو به وجود بیارن. خب
حالا یک سوال اینجا مطرح میشه و او این است که فرایند ورود جوانان به این حرکت عمومی چیه؟ یعنی جوان، حالا شما یه جوان متعهد هستید، میخواید در این حرکت عمومی حضور داشته باشید، شیوه حضور شما چگونه است؟ این اون مطلبی است که من اینجا یادداشت کردم که به شما عرض بکنم که اینها یه توضیحی باید بده. ببینید، درست توجه کنید، یه حرکت عمومی اگر بخواد معقول باشه و منضبط باشه، وقتی میگیم منضبط یعنی حرکت غوغاسالارانه و بلبشویی و از اینا نباشه. گاهی حرکت‌های عمومی هست که با بلبشو و غوغاسالاری و اینا همراه اونا ارزشی نداره. نه، یه حرکت صحیح و منتظم و منضبط و عقلایی اگر بخواد انجام بگیره به چند چیز نیاز داره. اولا نیاز داره به این که از صحنه یک شناختی وجود داشته باشه. یعنی این کسانی که این حرکت رو انجام میدن یا محور این حرکتن یا تحریک کننده این حرکتن، لااقل اینها بایستی صحنه رو درست بشناسن، عناصر درگیر در این صحنه رو بشناسن. امروز شما بخواید در کشور خودتون، در جمهوری اسلامی میخواد یه حرکت انجام بدید، خب باید بدونید جمهوری اسلامی امروز در چه وضعی است، با کی روبروست، با کی مواجهه، فرصتاش کدومان، تهدیداش کدومان، دشمناش کیان، دوستاش کیان. این یک مطلب، این باید دانسته بشه و شناخته بشه. یک عنصر دیگری که لازمه برای این حرکت این است که این حرکت باید یه جهتگیری مشخصی داشته باشه، یه جهتگیری منطقی و قابل قبول، که حالا در حرکت عمومی ملت ایران که ما داریم پیشنهاد میکنیم و مطرح میکنیم، این جهتگیری به سمت جامعه اسلامی یا تمدن اسلامی است. یعنی میخوایم بریم به سمت یک جامعه، تشکیل جامعه اسلامی، حرکت عمومی ما رو باید به اینجا برسون و در نهایت به یک تمدن پیشرفته اسلامی. خب اینم یه عنصر دیگه. عنصر دوم، عنصر سومی که نیاز داره این است که یک عامل امیدبخشی باید وجود داشته باشه، یه نقطه روشنی باید وجود داشته باشه. در هر حرکتی اگر چنانچه این نقطه روشن، این نقطه امیدبخش وجود نداشته باشه، حرکت پیش نمیره. این خوشبختانه در کشور ما کاملا برای جامعه ما، برای مردم ما کاملا در دسترس. نقطه روشن عبارت از ظرفیت‌های ملی که ما این رو شناختیم. یعنی ملت امروز، حتی شما جوونا، ظرفیت‌های ملت خودتون رو شناختید. نشون داده ملت ایران که میتونه کارهای بزرگ رو به خوبی انجام بده، از عهده برمیاد. انقلاب رو راه انداخت ملت ایران، تشکیل جمهوری اسلامی رو راه انداخت. اینا مثل معجزه است. تشکیل جمهوری اسلامی در دنیای دو قطبی کاپیتالیسم و کمونیسم که اون روز بود، مثل یه معجزه است. واقعا شبیه معجزه عبور از دریا برای بنی اسرائیل یا عصای موسی است. مثل یه معجزه. خب این ملت ایران این کار کردن. این ظرفیت خیلی مهمی است. بعد تونستن اینو نگه دارن. دیگرون هم از این کارها همین چند سال قبل از این دیدید دیگه، بعضی از این کشورهای منطقه شمال آفریقا و فلان از این کارها کردن.
اما نتونستن نگه دارن. ملت ایران تونست نگه داره. ملت ایران توانست در مقابل ابرقدرت بزرگ دوران و ابرقدرت‌های بزرگ دوران توانست سینه سپر کنه، اونها رو به عقب نشینی وادار کنه. پس این خودش یه نقطه امید. پس ما این نقطه امید رو داریم. نقاط امید البته زیاده. یکیش اینه. یکی از نقاط امید فرسودگی جبهه مقابل ماست. امروز تمدن غربی، بنده به طور قاطع میگم، البته یه عده‌ای فوراً بنا میکنن توجیه و تعویل و انکار و فلان، لکن بنده قاطعاً اینو میگم، میتوانم اینو ثابت کنم که حالا وقتش نیست. تمدن غربی دچار انحطاطه، یعنی در حال واقعاً زوال. فنهار به فی نار جهنم، لب گوداله، اینجوریست. خب البته حوادث و تحولات جوامع به تدریج اتفاق میفته، زود احساس نمیشه، به تدریج. اما حتی اندیشمندان خود غربی اینو احساس کردن و بر زبان میارن و میگن. اینم یکی از نقاط امید ماست. تمدن غربی، تمدن مادی در مقابل ما قرار داره و رو به فرسودگی است. این هم یکی از نقاط امید بخشه. و بعدم وعده تخلف ناپذیر خدا، ان تنصر الله ینصرکم و من اصدق من الله قیلا. کی از خدا راستگوتره؟ کی از خدا وعدش درستره؟ خدا میگه ان تنصر الله ینصرکم. اگر شما نصرت کردید خدا رو، یعنی به سمت تمدن اسلام و جامعه اسلامی و دین خدا، تحقق دین خدا پیش رفتید، خدا شما رو یاری میکنه. نقطه امید. پس عنصر سوم هم که وجود نقطه امیده، اینم وجود داره. عنصر چهارم این است که بالاخره در هر برهه‌ای راهکارهای عملی لازمه. در هر برهه‌ای از زمان راهکارهای عملی مورد نیازه. خب این محل بحث ما اینجاست. اونی که شما سوال میکنید، یعنی نسل جوان ممکنه سوال بکنه و سوال مستتر و چیزی هست، همینه که بالاخره راهکار عملی برای اینکه ما بتوانیم به عنوان یه جوان وارد میدان بشیم چی؟ من خب این 4 عنصری که گفتیم برای یه حرکت عمومی، این 4 عنصر نیاز هست. تبیین اینها نیاز داره به ذهن فعال و زبان گویا. همه اینها منتها این آخری که همین مسئله راهکارهای عملی باشه، این احتیاج داره به هدایت، تمرکز، پیگیری، فعالیت پی در پی و لحظه به لحظه، برای اینکه بتوانه این کاروان عظیم جامعه رو و مهمتر از همه جوانهای جامعه رو بتوانه به پیش ببره. این کار کیه؟ این تمرکز، این ایجاد برنامه کار، پیدا کردن راه کار، ارائه راه کار، برنامه ریزی، این به عهده کیه؟ این به عهده جریان‌های حلقه‌های میانی است. این نه به عهده رهبریه، نه به عهده دولته، نه به عهده دستگاه‌های دیگه است. به عهده مجموعه‌هایی از خود ملته که خوشبختانه امروز ما اینو کم هم نداریم. ما نخبه‌های فکری در زمینه‌های گوناگون مورد نیاز در میان جوانان، در میان مسئولین خودمون داریم. اینا میتوانن بنشینن برنامه ریزی کنن و هدایت کنن. تشکل‌های دانشجویی از این قبیلن، مجموعه‌های با تجربه و فعال در زمینه‌های فرهنگی و فکری و اینها از این قبیلن و هر کی هم در این زمینه‌ها فعالتر باشه مؤثرتره. یعنی
زمام کار دست کسانی است که فعالیت کنند. تنبلی و بیحالی و کسالت و اینها به درد نمیخوره. خب حالا نمونه هایی رو من اینجا یادداشت کردم، نمونه هایی از کارهایی که میتونه نسل جوان رو در نقش و شأن محور بودن حرکت عمومی جامعه کمک کنه و ظرفیت لازم رو به اونها بده. نمونه هایی رو من اینجا یادداشت کردم. یکیش تشکیل کارگروه های فرهنگی. این کاری که الان داره انجام میگیره، این الان وجود داره. بنده با بسیاری از اینها آشنا هستم، با بعضی ارتباط هم دارم. کارگروه های فرهنگی در سراسر کشور، در مساجد که توی یک صحبت یکی از دوستان هم اتفاقا همین بود، یکی از کارهاست. این آتش به اختیاری که من چندی پیش گفتم مربوط به این مجموعه است. مجموعه کارهای مجموعه های فعال در زمینه‌های فرهنگی، اینا میتوانند تاثیرگذاری عمیقی داشته باشند. از اول انقلاب هم همینجور بوده، الان هم همینجور. الان هر جایی که شما یک گروه جوان رو پیدا کنید، جوان متشکل و با فکر و صاحب ذهن فعال که دست به کار فرهنگی میزنن، در یه مرکز، مثلا در یه مسجدی، در یه هیئت فرض کنید که عزاداری، همونطور که دوستان بیان کردن، اینا میتوانن روی جوانها تاثیر بذارن، رو محله تاثیر بذارن، رو خویشاوندان تاثیر بذارن، رو مجموعه های دانشجویی تاثیر بگذارن. یه حرکتی، یک عزمی، یک بینش و بینایی رو در یه مجموعه‌ای به وجود بیارن. یکیش این. یک کار دیگه تشکیل گروه‌های فعالیت سیاسی. منظورم البته حزب بازی نیست. حزب بازی کاری است که برکتی درش بنده احساس نمی‌کنم. اما کار سیاسی فقط حزب بازی نیست. نشستن، تحلیل سیاسی کردن، حوادث سیاسی رو شناختن، فهمیدن، این رو منتقل کردن، این یکی از اون کارهای بسیار اساسی است. این همون حرکت عمومی جامعه رو تسریع میکنه، شکل میده و کمک میکنه. یکی از کارها این. تشکیل میزگردها و کرسی‌های آزاداندیشی در دانشگاه‌ها که بنده مکرر اینو تکرار کردم و تأکید کردم، توصیه کردم و خب خیلی پیشرفتی نداشت. کی باید اینو بکنه؟ منتظر باشید که رئیس دانشکده یا معاون فرهنگی یا فلان بکنن، فایده ای نداره. خودتون باید بکنید. تو دانشگاه‌ها کرسی‌های آزاداندیشی رو باید تشکیل بدید. بیان منتها همونطور که گفتم باید همه این حرکت‌ها باید منضبط باشه. با انضباط، با پیشبینی، مطالعه خوب از سوی افرادی که صاحب ذهن فعال و زبان گویا هستن. اینا حتما کمک میکنه، تأثیر میگذاره. الان مجموعه دانشجویانی که همراه با تشکل‌ها هستن درصد بالایی از دانشجوهای کشور نیست. اگر چنانچه شما این کارا رو بکنید، این درصد قطعاً رشد خواهد کرد. خب دانشجویی که متعهد نباشه یا سرگرم کارهای بی ربطی باشه، این دانشجو در پیشرفت کشور هیچ تأثیر مثبتی نمیذاره اگه تأثیر منفی نگذاره. می توانید شما تأثیرگذاری کنید با همین این یک فصلم این یکی از کارهایی که راهکارهایی که ذکر میشه همین. یک راهکار دیگه تشکیل گروه‌های نهضتی در ارتباط با مسائل بین الملل و مسائل جهان. همونطور که اشاره کردم که بعضی از مجموعه ها این کارا رو کردن. فرض کنید دعوت کردن از دانشجوهای فعال کشورهای مقاومت در تهران یا در بعض شهرستان‌های دیگه،
آمدن جمع شدن، جلسات خوبی هم بوده، به ما هم خبرش رسید و از این قبیل کارها میشه کرد. یعنی فعال شدن در زمینه مسائل جهان اسلام، گروه‌های تشکیل بشن و این کارها رو دنبال بکنن. یکی از راهکارانی مسائل غزه، مسائل فلسطین، مسئله یمن، مسئله بحرین، مسائل مربوط به مسلمان‌های میانمار، مسئله مربوط به مسلمان‌های اروپا. یکی از مسائل قابل بحث ما در محیط‌های فعال دانشجویی مسلمان‌های اروپا که خب داستانی است. مسئله حوادثی که در بعضی از کشور، مثلا حوادث پاریس، قابل بررسیه، قابل مطالعه است، قابل فعال شدنه. یعنی میتونید در رابطه با این حوادث یه مجموعه دانشجویی میتونه فعال بشه و حوادث منطقه. اینا یکی از راهکارهاست. یه راهکار دیگه تشکیل گروه‌های علمی و همکاری با مراکز علمی. یک راهکار دیگه همکاری با شرکت‌های دانش بنیان و کار اقتصاد. یک کار بسیار مهم دیگه، راهکار دیگه، کارهای خدماتی. همین کارهای گروه‌های جهادی که میرن در این مناطق مختلف. یکی از بهترین کارهای دانشجویی اینه. هرچی اینا توسعه پیدا کنه و تقویت بشه و جهت‌دارتر و هدفدارتر بشه، اینها بهتره. اینها تقویت جسم و روح و ایجاد اون حرکت عمومی است. فعالیت‌های اطلاعاتی مردمی، خیلی از کارهایی که دستگاه‌های اطلاعاتی ما یا نمی‌توانند انجام بدن یا به دلایل مختلفی لابلای کارها میمانه، به وسیله عناصر هوشیار آگاه اینها اطلاع رسانی گاهی میشه و تأثیر داشته. خود ما گاهی اطلاع رسانی شده، دنبال شده، تأثیر کرده و دنبال شده و کارهای مثبتی انجام گرفت. فرض کنید در زمینه یه سوء استفاده، در زمینه قاچاق، در زمینه واردات گوناگون، مثل همینایی که حالا یکی از دوستان اینجا اسم آوردن، خوراک سگ و امثال اینها، از این قبیل. اینا مجموعه هایی میتونن تو این زمینه ها فعال باشن. کارهای اجتماعی، ببینید در این فهرستی که من گفتم تا حالا 7-8 تا 10-12 تا راهکار شده. از این قبیل 50 تا راهکار میشه پیدا کرد. فعالیت‌های اجتماعی مثل همین کارهایی که گفتم در زمینه 7 تپه و نمیدونم اینها بچه‌های دانشجو انجام دادن. اینا کارهای بسیار خوبیه. کارگروه‌هایی ممکنه به هم مرتبط هم نباشن، اما بایستی هدایت بشن، باید برنامه‌ریزی بشه. همه این کارها باید برنامه‌ریزی بشه به وسیله جوان‌ها. البته همه اینها هم بایستی با الهامگیری از اون جهتگیری کلی که عرض کردم. جهت رسیدن به جامعه اسلامی و تمدن اسلامی است. در همه این کارها اون برنامه‌ریزان، اون مراکز برنامه‌ریزی و هدایت که گفتیم حلقه‌های میانی باید اون رو انجام بدن، باید توجه به اون جهتگیری داشته باشن. خب بعد نتیجه اینها چی میشه؟ سرانجام کشوندن، اینجا من اینجور یادداشت کردم، کشوندن نسل جوان متعهد به عرصه مدیریت کشور. اینی که شما میگید که یکی از دوستان گله میکردن که جوونا رو به عرصه مدیریت راه نمیدن. خب چجوری وارد عرصه مدیریت میشن؟ ورود در عرصه مدیریت برای نسل جوان از این راه‌ها اتفاق میفته و طبعاً اون حرکت عمومی وقتی که نسل جوان وارد عرصه مدیریت شد، مدیران ارشد نظام از جمله جوانهای متعهد که من گفتم جوانهای متعهد حزب اللهی، یعنی واقعا باید حزب اللهی باشن به معنای درست کلمه حزب اللهی، اگر این شد اون حرکت عمومی کشور طبعا استمرار پیدا میکنه، سرعت پیدا میکنه و انجام میده. پس بنابراین این سوال که جوان چگونه میتوانه
وارد میدان این حرکت عمومی بشه، به نظر من پاسخهای روشنی داره که من یه مقداری از اونها رو گفتم. البته این تحرکات نباید به کار علمی مجموعه دانشجوی جمال لطمه بزن، با هم منافات هم نداره ها. یعنی اینی که شما بگید راهبرد بلند مدت نظام پیشرفت علمی و شکستن خطوط کنونی علم و رفتن به جلو هست، این درسته، ما قله علم رو باید ما فتح کنیم بلا شک. این کارا باید مانع او نشه، منافات هم نداره، میتوان همین کار رو کرد و میتوان حرکت علمی هم کرد. میتوان در رشته‌های مختلف دانشجوی برجسته صاحب رتبه‌های بالا بود و در این حال تو گروه جهادی حضور داشت، تو هیئت دانشجویی حضور داشت، توی مجموعه‌های خدماتی حضور داشت، تو کار نشریاتی حضور داشت. یه چیزی راجع به نشریات، اینجا یکی از دوستان راجع به نشریات گفتن، من اعتقادم اینه این کسانی که تو نشریات دانشجویی قلم میزنن و کار میکنن، اینا بایستی مجموعه هایی رو تشکیل بدن برای استمرار حرکتشون برای بعد از دوره دانشجویی. همونطور که اشاره کردن درسته، همینایی که الان در نشریات قلم میزنن یه روزی دانشجو بودن، لکن همه اون کسانی که در دوره دانشجویی اهل این کار بودن وارد جریان قلمزنی در نشریات و اداره نشریات و مطبوعات و اینها نشدن. به نظر من میتوانند در این زمینه اینها. یه چیزی که بنده در مورد دانشجویان، چون دیگه وقت تمام شده، در 2 کلمه عرض بکنم، اونی که ما از بچه‌های دانشجو، از شما جوانهای عزیز که خیلی من به شماها واقعا علاقه‌مندم، انتظار داریم این است که شماها باید خودجوش باشید، باید خودکار باشید، باید منتظر این نباشید که شما رو وادار کنن به کار. به خصوص جوانهایی که مربوط به تشکل‌های گوناگون مثلا دانشجویی هستن، باید خودکار حرکت کنید، باید بشینید. بچه‌هایی که اهل اندیشه هستند، بعضی‌ها هستن در اندیشه ورزی پیش روند، بعضی‌ها در حرکت‌های اجرایی پیش روند. هر کدوم در هر قسمتی که تواناییشو دارید بایستی خودجوش و خودکار باشید، مثل مبارزین زمان طاغوت. خب اگر باور میکنید ما هم یه وقتی همسن شما بودیم یه زمانی همین دوره، اتفاقا در این سنین دوران مبارزات بود. واقعا اون روز خودجوش ما حرکت میکردیم. نمیخوام حالا من راجع به خودمون حرف بزنم، اما واقعیتی است اون روز کسی بالا سر ما نبود، نه حزبی بود، نه سازمانی بود، نه جمعیتی بود. امام بزرگوار بود در نجف یا در ترکیه در اون سالهای مبارزه. گاهی اوقات یه پیامی از امام می آمد، یک اعلامیه‌ای می آمد، خونی در رگ‌های ما به جریان می انداخت و ما رو هدایت می کرد. بقیه اوقات خب موانع هم زیاد بود، هم کتک بود، هم زندان بود، هم موانع پولی بود، هم گرسنگی کشیدن بود، از این چیزان بود. اما در این حال حرکت می‌کردیم، پیش می‌رفتیم. جوان‌ها امروز باید اینجوری حرکت کنن، مثل مبارزین دوران طاغوت. و اگر این کارا که من گفتم و از این قبیل این فهرست‌ها انجام بگیره، توطئه‌های دشمن خنثی میشه. اون توطئه‌های نرمی که همه ازش حرف میزنند و میگن، که در درجه اول فلج کردن نسل جوانه. یکی از مهمترین توطئه‌هایی که امروز علیه کشور ما و انقلاب ما داره انجام میگیره، توطئه فلج کردن نسل جوانه، سرگرم کردنش به شهوات، سرگرم کردنش به کارهای بیهوده، بازی‌های کامپیوتری، کارهای گوناگونی که وجود داره، مبتلا کردنش به مواد مخدر و کارهای گوناگون از این قبیل. اینا فلج کردن نسل جوانه. این کار با این شیوهی که من عرض کردم، این توطئه‌ها
خنثی میشه، توطئه نومید کردن نسل جوان. همین حرکت ها نشاط آفرین و امید آفرینه. توطئه نومید کردن نسل جوان از بین میره. بنابراین اگر چنانچه انشاءالله شما جوانها با این حرکت ها پیش برید و زمینه رو برای روی کار آوردن یک دولت جوان و حزب اللهی آماده کنید، بنده معتقدم که بسیاری از این نگرانی های شما و دغدغه های شما و قصه های شما پایان خواهد پذیرفت که این قصه ها هم البته فقط مخصوص شماها نیست. بله، اونی که اونجا گفتم اینجا یادداشت کردم، ایجاد شبکه‌ای از نویسندگان دانشجوی فعال در نشریات دانشجویی برای تداوم و فعالیت‌ها در حوزه نشر. آخرین نکته که خیلی نکته مهمی هم هست اینه، یه چیزایی ممکنه شما مشاهده کنید که برای شما ناپسند باشه. فرض کنید گرایش سیاسی فلان شخصیت، اشکال در کار فلان مسئول در فلان قوه برای شما ناخوشایند. اگر 100 تا از این حوادث را هم مشاهده می‌کنید ناامید نشید. این اون توصیه قطعی و اصلی من. ناامید نشید. همه چیز امید بخش برای ماست. همه چیز نوید دهنده است برای ما. همونطور که اشاره کردم ما یک ملتی هستیم که عوامل مژده دهنده در پیرامون ما و در درون ما به مراتب بیشتر از عوامل مایوس کننده و نومید کننده. اینا رو، این عوامل مژده دهنده رو ببینید، پیدا کنید، به اونها دلگرم بشید، به خدای متعال توکل کنید، قصدتون رو، نیتتون رو خالص کنید و بدانید که خدای متعال شما رو کمک خواهد کرد و مدد خواهد کرد. انشاءالله همه شماها زوال دشمنان بشریت، یعنی همین تمدن آمریکایی منحط و زوال اسرائیل رو به لطف الهی همه شما خواهید دید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.